سلام دوستان، در این ویدیو به معرفی و بررسی دزگیر جی پی اس دار و ماهواره سیگنال می‌پردازیم. بسته محصول رو با هم دیگه تماشا می‌کنیم. مشخصاتی در مورد شرکت سازنده و سایتش رو نوشته که در این پشتم به این صورت. نکته بسیار خوبی که این دزگیر را داره، شما میتونین از طریق گوشی کنترل داشته باشین رو ماشین، خاموش روشن بکنین، سرعت شو داشته باشین که بیشتر شد در نرم افزار میپردازین بهش. ولی خب از لحاظ ظاهری هم تو این ریموت ها مثل ریموت های معمولی هستش، ولی خب سیم کارت خور هسته. داخل جعبه هم که دو عدد ریموت و دفترچه رانما و بقیه قسمتاش که رو ماشین نصب هستش، یک بلنگو بوده و این قسمت دستگاه و اینجا هم که سیم کشی هاش. رسیم به بخش نرم افزار و بخش دزگیرش از راه دور که شما برنامه سیگنال میتونین از بازار دانلود بکنین که امنیت اولش هم از سرانگوش هستش و وارد برنامه میشین و همونطور بینین اطلاعات مختلفی. این صندوق عقبش برای بعضی از خودروهای مثل تیواک صندوق پران برقی نداره کار نمیکنه، مثلا برای پژو پارس، برای ساینا اینا مناسب هستش. توقف فوری شما وقتی خودرو روشن هستش این قسمت بزنین خاموش کردن خاموش میشه و لغو خاموش بزنین از اون حالت در میاد. محل ماشین به دو صورت هست، دقیقشو بزنین، دقیقشو از روی جی پی اس برای ما به صورت پیامکی ارسال میکنه که محل موقعیت سریعش هم بزنین سامان ردیابیش باز میشه که این قسمتش اینترنت لازم داره. وارد سایت سیگنال میشیم و محل دقیق ماشین رو برای ما میزنه و حرکت هایی که طی یک روز داشته و برای ما مشخص میکنه به همون سرعت هم نیم که زده و در چه ساعت بوده و تاریخش رو طی همون روز هر چه حرکت داشته برای ما نشون ده و همونطور که دیدیم به صورت پیامکی محل دقیق ماشین برای ما ارسال شد که ما اینو بزنیم داخل جی پی اس باز میشه و محل دقیقش برای ما زنه که در کجا قرار داره ماشین. از امکانات دیگرش هم بریم ببینیم ما دیگه. قسمت که مشاهده وضعیت باتری، سرعت، درخواست شنودش، به عنوان مثال وقتی سارق خودروی شما رو میزنه شما درخواست شنود بزنی صدای خودرو رو برای شما میفرسته. یعنی من الان بزنم، کمی صبر میکنیم تا دستگاه با ما تماس بگیره. زمان بسیار کمی هم طول میشه، تقریبا کمتر از یک دقیقه با ما تماس میگیره و تمامی این قسمتاش که البته بله همون تکنین تماس گرفت سیم کارت ماشین و به این صورت صدای ماشین برای ما میفرسته. و ببینیم داخل برنامه شیشه بالا برای اینا هم که برای ماشین باید نصب بکنین که برای ماشین ها پیجو بارسی ها بهتر است. مشاهده کاربران و تنظیم حداکثر سرعت قسمت هاش دیگه زیاد چیزای خاصی نداره. نکته ای که وجود داره، شما فقط باید سیم کارت رو شارژ بکنید و نیاز به خرید اینترنت برای سیم کارت رو ماشین نیست. این قسمت هم یک تنظیماتی داره برای زبان و شارژ سیم کارت که روی دستگاه هستش و آژیر و بالاور اتوماتیک پنجره. و اینجا هم که میتونید تنظیم بکنید که وقتی ضربه در چیز باز میشه برای شما پیامک بیاد. عملیات ریموت شما میتونید به غیر از اون دوتا ریموت که خود دستگاه داشت ریموت سوم یا چهارم هم براش بیارین یا اونا رو حذفش بکنین و ریست دستگاه، تنظیم صدای هشدار برای خود گوشی و این قسمت هم که افزودن دستگاه که میتونین به غیر از مثلا شما چند تا ماشین دارین چند تا دزگیر میخوان روش نصب کنین انجام بدین که این قفلش هم من انجام بدم برای ماشین و فاصله که انجام بگیره با هم دیگه ببینیم کمتر از در من یک دقیقه هستش و الان که دیگه خیلی زودتر هم این کار انجام داد.
ممنون از اینکه ما را همراهی کردین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.